در دل بالتیمور، شهری که اسمش همیشه با خشونت و کرایم گره خورده، داستانی هست که از مرز یک جنایت معمولی خیلی فراتر میره. مردی که اسمش هنوز توی شهر معروفه، اما خب نه از اون شهرت‌های خوب. بعضیا میگن فقط یک قاتل سریالی بود، بعضیا میگن آدمخوار هم بود و بعضیا میگن گوشت قربانی‌هاش رو به خورد بقیه آدم‌ها میدن. همه این اطلاعات پرونده این قاتل رو تبدیل کرده به یکی از هولناک‌ترین جنایت‌های دهه 90. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو از زیر همین ویدیو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که وقتی ویدیوی جدید میذارم از دست ندینش. امروز میخوایم سفر کنیم به آمریکا. مریلند، وست بالتیمور. اگر ساکن آمریکا باشید احتمالاً شنیدید که این محله همیشه اسمش به طریقی با خشونت گره خورده. در واقع آمار جنایت توی وست بالتیمور حتی بالاتر از خود بالتیموره. خیلی ها میگن این محله از نظر امنیت یکی از خطرناکترین مناطق آمریکا حساب میشه. مثلا اگر برید داخل سایت کرایم گرید میبینید نرخ جرم و جنایت توی وست بالتیمور فقط توی یک سال حدود 20.96 بوده. یعنی از هر 1000 نفر حدود 21 نفر قربانی جرایم خشونت‌آمیز شدن. حالا این عدد وقتی تبدیل به کرایم گرید میشه بهش نمره F میدن. یعنی چی؟ یعنی بدترین وضعیت ممکن. اوکی، برای اینکه راحت‌تر درک بشه، تقریباً 99% از محله‌های دیگه توی آمریکا از وست بالتیمور امن‌تر هستن. حالا الان فهمیدید چه منطقه افتضاحیه؟ خب حالا که شدت خطرناک بودن و افتضاح بودن این لوکیشن رو درک کردید، بیایید یکم با هم بریم عقب. بریم به خیلی وقت پیش. این محله اون زمان پر از کارخونه و مغازه بود. بهش میگفتن منطقه لباس چون پر از فروشگاه‌ها و بوتیک‌های زنجیره‌ای بود. از اون طرف بلک برادوی هم بود، یعنی بخش‌هایش معروف بود به یکی از شلوغ‌ترین صحنه‌های سرگرمی سیاه‌پوستای ساحل شرقی. پر بود از کلاب، تئاتر و سالن‌های موسیقی که هنرمندای آفریقایی آمریکایی اونجا اجرا می‌کردن. اما کم کم ورق برگشت. توی قرن 20 کارخونه‌ها شروع کردن به یکی یکی تعطیل شدن و مرکزهای خرید بزرگ رفتن به حاشیه شهر. خب پول و رونق هم از این محله فرار کرد. از اون طرف آخرای دهه 80 با ترکیدن بحران کراک و obviously بالا رفتن نرخ بیکاری همه چیز بدتر هم شد. حالا این بحران کراک داستانش چیه؟ بهش میگن کراک اپیدمیک. تو اون دوران و خط زمانی یک شکل ارزونتر و خیلی اعتیاد آورتر از کوکائین وارد بازار شد و خب چون خیلی ارزون بود سریع بین محله‌های فقیرنشین پخش شد، معروف شد. نتیجهش چی شد؟ خیلی ها به این ماده اعتیاد پیدا کردن و خب آمار جرم و جنایت از دزدی‌های مختلف گرفته تا بکشی که بین گنگ‌ها اتفاق می‌افتاد تا خشونت خانگی، قتل‌های مختلف همینجور رفت بالا. از اون طرف آمار زندانی‌هایی که همینطور داشتن توسط پلیس دستگیر می‌شدن و زندان می‌افتادن به طرز خیلی وحشتناکی رفت بالا. برای محله‌هایی مثل وست بالتیمور که از قبل درگیر اعتیاد و خشونت و کلاً کرایم زیاد بود، این بحران مثل یک زلزله بود. هم اعتیاد و خشونت رو بیشتر کرد، هم ساختار خانواده‌ها و جامعه رو کاملاً از هم پاشوند. محله به یک ناامنی و آشفتگی کامل رسیده بود. خانواده‌ها داشتن از بین می‌رفتن و وست بالتیمور اون موقع رسما لقب یکی از خطرناکترین محله‌های کل شهر رو گرفت. و توی دهه 90 همه چیز دو چهره داشت. از یه طرف همه جا پر از درگیری و خشونت و تیراندازی بود. از یه طرف دیگه مردم خیلی داشتن تلاش می‌کردن که اون هویت و کالچر خودشون رو حفظ کنن. حالا بین همه این هیاهو و آشفتگی یک مردی داره اونجا زندگی میکنه به اسم جوزف روی متینی که جوزف خودش هم درست مثل محله‌ای که داخلش زندگی میکنه دو تا روی متفاوت داشت. جوزف توی اون خط زمانی هپی لایف نداشت. مسئولیت و نقش پدر و همسر بودن براش خیلی سخت بود و داشت لهش میکرد و این میشه که رو میاره به الکل و مواد مخدر که حال خودش رو با اینا بهتر کنه. ولی خب در واقع داشت حال خودش رو بدتر و خرابتر میکرد دیگه. اما وسطای دهه 90 مسیر زندگیش کاملا تغییر میکنه. راه نابود کردن خودش رو پیش میبره به سمت آدمای بیپناه شهر. حالا شما تصور کنید تو اون وضعیت افتضاحی که شهر داشت
جنگ‌های خیابونی که بین خلافکارها و گنگ‌ها اتفاق می‌افتاد و همینطور پلیس مجبور بود درگیر بشه. افرادی که هوملس می‌شدن و روز به روز هم تعدادشون بیشتر می‌شد و شهری که پر بود از مواد. وست بالتیمور قرار بود اسمش گره بخوره با یک قاتل سریالی جدید. اما ماجرای جو یه داستان معمولی از یه قاتل سریالی نیست. جو خیلی عجیبه بچه‌ها. جو فقط آدم نمی‌کشته بلکه جسدها رو میپخته و گوشتشون رو از یک دکه باربیکیو به مردم میفروخته. درست مثل سان فرانسیسکو که اسم قاتل زودیاک روش سنگینی میکنه، یا شیکاگو که اسمش با قاتل‌های سریالی ناشناس شدیداً گره خورده. اینجا هم قرار بود قصاب بالتیمور وارد بلک لیست آف هیستوری بشه. خب ما گفتیم تا اون لحظه آمار جرم و جنایت توی بالتیمور خیلی بالا بود، اما با شروع فعالیت‌های جو آمار مفقودی‌ها و جنایت بالاتر هم رفت. زنای جوان به شکل وحشیانه‌ای کشته می‌شدن. خیلی‌ها مفقود می‌شدن، بعضی‌ها خفه می‌شدن و بعضی‌ها توی کیسه‌های کنفی جسدشون پیدا می‌شد. و همه چیز شبیه یک الگوی تکراری بود. پلیس هیچ جوابی نداشت. نمیدونستن قاتل کیه و نمیدونستن برای چی داره این قتل‌ها رو انجام میده. و یک سوال ذهن همشون رو درگیر کرده بود. اونم این که قاتل دفعه بعد کجا میخواد جون چه قربانی رو بگیره. قبل از ادامه داستان یه نکته مهمی رو باید بهتون بگم. من معمولا تا جایی که بشه کیس ها رو جوری جلو میبرم که یه حالت معمایی باشه، مخصوصا اگر کیس قاتل سریالی باشه و همیشه اواسط پرونده اسم قاتل رو بهتون میگم. یعنی اگه از بچه‌های قدیمی‌تر چنل باشید دیدید اکثر قاتل‌های سریالی رو من جوری براتون میبرم جلو که اول از جنایت‌ها شروع میشه، بعد تحقیقات پلیس، بعد قربانی‌ها رو بهتون میگم و بعد میرسیم به این که چطور پلیس به قاتل رسید و حالا قاتل کیه. اما توی این کیس تقریبا از همین ابتدا بهتون گفتم که یک آقایی ما داریم، شخصیت اصلی پرونده است، اسمش جوه و این آدم قاتله و قاتل سریالی هم هست. این روند جلو بردن پرونده بی دلیل نیست، دلیل داره. دلیلش هم اینه که بچه‌ها جو خیلی کریپی و فریکه. خیلی دلم میخواست از ابتدای کیس چهرش رو ببینید و بتونم عکس‌هاش رو براتون بذارم تا بفهمید که این آدم کیه، این آدم چجوریه و فضای وحشتناک کیس رو از همین اول شما هم مثل من حس کنید. پس بیایید با جو بیشتر آشنا شیم. جو 2 مارس سال 1955 به دنیا اومد. یکی از 6 تا بچه‌های اون خانواده بود. خانواده‌اش در فقر کامل بودن و پدرش یک معتاد شدید به الکل بود. در نهایت هم وقتی که جو فقط 6 سالش بود، یکی از روزهایی که خیلی مست کرده بود و داشت از خیابون رد میشد، متوجه اومدن یک ماشینی نمیشه، ماشین بهش میزنه و جونش رو از دست میده. خب بعد از اون مادرش مجبور بود برای تامین مخارج خودش و 6 تا بچه دیگه تلاش کنه. و خب ما میدونیم اون دهه‌ها خیلی رسم نبود که هم خانم هم آقا دوتاشون کار کنن توی زندگی. بیشتر اینجوری بود که مرد کار میکرد، مخارج رو تامین میکرد، زن هم باید میموند بچه‌ها رو نگهداری میکرد. پس مادر جو پشتوانه مالی نداشت، شغلی نداشت. به علاوه اینکه شغل پیدا کردن به عنوان یک زن اون زمان خیلی سخت‌تر از یک مرد بود. البته هنوز هم هست ولی خب یه مقدار این شکافه بهتر شده. مادر جو مجبور بود ساعت‌های خیلی طولانی کار کنه، ساعت‌های طولانی بیرون از خونه باشه و خب بچه‌هاش مدت زیادی تو خونه تنها میموندن چون این تنها راه بود که بتونه پول در بیاره. برای همین جو از دوران بچگیش متنفر بود. خیلی وقتا مادرش مجبور بود بچه‌هاش رو برای مدتی بذاره اینور اونور به خاطر اینکه مثلا خودش واقعا نمیرسید ازشون نگهداری کنه و تمام تایمش برای کار کردن و پول درآوردن داشت پر میشد. بعد همین باعث شده بود جو و بقیه خواهر و برادرهاش یک حس پرورشگاهی شدن بهشون دست بده. همین اتفاق باعث شد که جو خیلی جاها پیش خیلی ها که میرفت به دروغ میگفت مادر من مرده، درست مثل پدرم، در حالی که مادرش زنده بود. مادرش اما بعدها این ادعای جو رو راجع به دوران کودکیش و اینا هیچ وقت قبول نمیکنه. میگفت من برای بچه‌هام جون کندم، چند تا جای مختلف کار میکردم که فقط نذارم گشنه بمونن، نذارم که کم بودی توی زندگیشون حس کنن و یا اینکه یهو بی سرپناه بشن. حتی مادرش میگه از نظر من جو جزو بچه‌هایی بود که همیشه متوسط رو به بالا بود، هم مثلا خودش یعنی مثلا جزو بچه‌های خیلی مؤدب و سربزیر بود و اون رو جزو بچه‌های خوبش میدونست و همین که میگفت من به جو به خاطر اینکه خیلی پسر خوبی بود تو بچه‌های دیگه بیشتر از بقیه اهمیت میدادم. حالا ما نمیدونیم باید به کدوم روایت بچسبیم، ولی به هر حال ما 2 تا روایت متفاوت از یک مادر و پسر داریم.
من خودم به روایت مادرش بیشتر میتونم اعتماد کنم، چون قاتل‌های سریالی عموماً افراد دروغگو و حیله‌گری هستن و اصلا یکی از صفات اخلاقی خیلی هاشون اینه که ذهن بقیه رو دستکاری کنن. و همینطور جو یک شخصیتی داره که خیلی آدم راستگویی نیست و حالا جلوتر این موضوع رو متوجه میشید. anyways یکم بزنیم جلو، برسیم به 18 سالگی جو، موقعی که تصمیم میگیره جوین شه به آرمی و میره که توی آلمان خدمت کنه. خب یکی دیگه از دروغای جو این بودش که با این که داشت توی آلمان خدمت میکرد به همه میگفت توی ویتنام سرباز توپخونه بوده و خب ما میدونیم لوکیشن رو داره دروغ میگه. به هر حال توی دوره خدمتش به هروئین معتاد میشه. اما واقعیت اینه که سال 73 همون موقعی که جو وارد آرمی شد، آمریکا دیگه آخرای حضورش توی ویتنام بود و فقط حدود 50 تا سرباز اونجا مونده بودن. یعنی احتمال اینکه جو اصلاً پاش به ویتنام نرسیده باشه خیلی زیاده. بعد از اینکه به آمریکا برمیگرده زندگی دوگانش شروع میشه. از این طرف آدمی بود باهوش، خوش صحبت، خوش برخورد، مؤدب که همیشه کار ثابتی داشت. معمولا هم به عنوان راننده ماشین‌های سنگین کار میکرد. اما بعد از ساعت کاری جو یه آدم کاملا متفاوت میشد. بیشتر وقتا توی بارها پرسه میزد یا شبها رو توی کمپ‌های افرادی که هوملس هستن کجا جنوب بالتیمور میگذروند، جایی که احتمالاً بتونه مواد مصرف کنه. کل حقوقی هم که میگرفت خرج مصرف مشروب و کراک و کلاً هروئین و مواد مخدر و الکل میشد. و ببینید جوری درگیر سوای حالا اعتیاد به مواد مخدر، جوری درگیر مشروب خوردن هم بود که میگفتن هر شب یک باتل کامل مشروب رو تموم میکرده. تو همین خط زمانی جو با یک زنی آشنا میشه که اون هم مثل خود جو درگیر دراگز بود. بدون اینکه با هم ازدواج کنن سال 88 با هم صاحب یک بچه میشن و تصمیم میگیرن که دیگه از این جای بعد با هم زیر یه سقف زندگی کنن. همون سال جو رفت سراغ یک شغل جدیدی، قرار شد به عنوان راننده توی یک کارخونه‌ای کار کنه، راننده و یه جورایی هم نگهبان. این کارخونه توی یک منطقه صنعتی کوچیک بود، اما همکاراش ازش خاطرات خیلی عجیبی داشتن. میگفتن که جو همیشه جوک تعریف میکرد با یک صدای افتضاح، با صدای بلند و صدایی که اصلا مناسب خوانندگی نیست. با رادیو آهنگ‌ها رو بلند بلند میخوند و شوخی‌های عجیب هم داشت. مثلا یه بار یه ماهی رو برداشته بود انداخته بود تو ماشین یکی از همکاراش که بترسونتش و خیلی به نظر خودش این کار با نمک بود، در حالی که اصلا با نمک نیست. ولی حالا ما اسمشو بذاریم شوخی. این ظاهر شوخی و سرزنده جو خیلی زود از بین میره. وقتی که یه روز تابستونی برمیگرده خونه و میبینه که دوست دخترش خونه نیست و بچه‌شون هم نیست و میفهمه که دوست دخترش بچه‌شون رو برداشته و از اون زندگی رفته بیرون. توی ذهن جو این کار یک خیانت بزرگ بود. خودش میگه که برای من خیلی مهم نبود که دوست دخترم گذاشته رفته. چیزی که برای من غیر قابل تحمل بود این بودش که بچه‌مون رو هم برداشته و با خودش برده و همین شد که جرقه قتل‌های من شروع شد. حالا بعضی‌ها توی کیس جو معتقدن که اگر اون زن میموند توی زندگیش یا از زندگیش میرفت بچه رو حداقل با خودش نمیبرد، شاید همه چیز مسیر دیگه‌ای پیدا میکرد و جو هرگز سراغ خشونت و قتل نمیرفت. ولی این باور کمی دور از عقله. خیلی از آدم‌ها هستن که توسط پارتنرشون ترک میشن، طرد میشن و اون پارتنر حتی بچه‌شون رو به زور ازشون میگیره. برای مثلا حق حضانتی تلاش میکنه که اصلا حتی حقش هم نیست و یا شرایطش رو نداره، ولی خب خوش شانس بوده قانون بهش رأی میده. و هیچ کدوم از این آدم‌ها دست به خشونت و قتل و جنایت نمیزنن. پس میشه حد زد جو به احتمال زیاد دنبال بهانه بوده. بعد از اینکه دوست دخترش ترکش میکنه، خب دیگه بچه‌ای هم که تو زندگیش نبوده و اینجوری بوده که من دیگه برای چی مثلا باید توی این خونه زندگی کنم. خونه رو میده میره، با رئیسش صحبت میکنه، رئیسش رو قانع میکنه که بذار من توی یک کانکس کوچیکی قسمت جنوبی این محوطه کارخونه و به اصطلاح کارگاه برای خودم زندگی کنم. اینجوری بهتر هم میتونم نگهبانی محوطه رو انجام بدم. حتی نقش نگهبانیش پررنگتر هم میشه. جوری میشه که قرار بود شبا کاملا نگهبان اون منطقه باشه. اما خب خودش اعتراف میکنه بعدها که من از همون اول میدونستم که اون گوشه‌ای که کانکس هست یکی از خلوت‌ترین جاهاست و در واقع بهترین لوکیشن برای انجام کارهای وحشتناکی که تو ذهنم داشتم تا انجام بدم. تابستون 94 بود که جو زن 39 ساله‌ای به اسم کتی مگزینر رو برد توی همون کانکس. کتی سال 69 دبیرستانش رو تموم کرده بود. همون تابستون به دوستاش گفته بود که میخوام برم کالیفرنیا تا مدل بشم، اما خب متاسفانه هیچ وقت به رویای خودش نمیرسه.
سال 80 اومد بالتیمور، ازدواجی کرده بود، از همسرش جدا میشه و متاسفانه به خاطر اینکه دیورس خیلی سختی داشته، بعد از اون دیورس اعتیادش به داروهای اعصاب زیاد میشه. بعد از یه مدت اون اعتیاد به داروهای اعصاب تبدیل میشه به هروئین و خب برای تامین مواد مخدر مجبور بود توی خیابون‌ها وایسه و به عنوان سکس ورکر کار کنه. همین هم باعث شد نه یک بار بلکه چند بار به جرم روسپیگری دستگیر شه و پاش به زندان باز شه. خب پس حالا فهمیدیم که جو و کتی چجوری تو مسیر هم قرار گرفتن و با هم آشنا شدن. جو کتی رو میبینه که کنار خیابون وایساده بوده، روسپی بوده و خب جو هم میخواسته سکس خریداری کنه و اینجوری با هم آشنا میشن و جو کتی رو میبره به همون کانکسش تا با هم رابطه جنسی برقرار کنن. بعد از سکسشون جو با دست‌ها شروع میکنه به خفه کردن کتی. کتی نمیمیره ولی بیهوش میشه، از حال میره. بعد از اینکه از حال رفت، جو یک سیم رو برمیداره، میپیچه دور گردنش و انقدر فشار میده تا اینکه کتی کاملا از دنیا میره. وقتی که خیالش راحت میشه کتی دیگه نفس نمیکشه، بدون هیچ مکسی میره سراغ کیف پولشو برمیداره و خب الان باید از شر بادی خلاص میشد. واسه همین جسد برهنش رو میکشه رو زمین. پشت کارخونه یه راهی بود که میخورد به یه جنگل باریک، تاریک و دور افتاده، جایی واقعا دور از شهر و تردد نرمال آدم‌ها. همونجا با دست خودش یه گودال کم عمق که فقط حدود 60 سانتی متر بود میکنه و جسد رو دفن میکنه. اما از اون طرف لباس‌ها و کیف کتی رو میبره یه جای دیگه‌ای دفن میکنه. یه حالتی که اگر 1% هم کسی جسدش رو پیدا کرد نتونن هویتش رو شناسایی کنن. انگار میخواست هر نشونه‌ای از حضور این زن توی این دنیا رو پاک کنه. مدتی از این قتل میگذره اما ذهن جو نتونست ماجرای این قتل ها رو رها کنه. بهش مزه داده بود. 6 ماه بعد دوباره برگشت سر همون قبر، خاک ها رو کنار زد و استخون های پوسیده کتی رو بیرون آورد. جمجمه کتی رو برداشت و بقیه بدن رو همونجا رها کرد. من توی بعضی از منابع خوندم که نوشته بودن حتی تلاش کرده بود که با جمجمه کتی رابطه جنسی برقرار کنه. بعضی ها این حرف رو قبول ندارن، میگن که اون منابع معتبر نیستن، ولی خب خیلی دور از عقل نیست. چون ما دیدیم قاتل‌های سریالی کارهای واقعا عجیبی با اجساد میکنن. اما به هر حال وظیفه منه که بهتون بگم این از یک منبع معتبر نبود و ما نمیدونیم که آیا واقعا این کارو با جسد کتی، یعنی در واقع با جمجمش کرده بود یا نه. به هر حال اگر واقعا این کارو کرده باشه یک تصویر چندشاور و وحشیانه‌ایه که به ما نشون میده چقدر ذهن جو دارک بوده. تابستون 95 دوباره خیال قتل انجام دادن اومد سراغش. رفت به یک منطقه‌ای که اونجا هم خیلی خلوت بود و یک رودخونه‌ای رد میشد از زیر یک پلی. اون منطقه پر از درخت‌های سرسبز و انبوه بود و یه جورایی کلا با پوشش گیاهی پوشونده شده بود دیگه. خیلی از این ور اون ور دید نداشت. همونجا همون دور و اطراف 10 ها چادر برپا شده بود توسط افراد هوملس و افرادی که درگیر مواد مخدرن و اصلا به اون لوکیشن میگفتن تنت سیتی. یک کمپ بزرگی بود برای افرادی که هوملس هستن در بالتیمور و پاتوق بود واسهشون. البته این رو هم بگم بر اساس تحقیقات هم سالها بعد هم همچنان اونجا پاتوق همچین افراد هوملسی مونده بود. با وجود اینکه پلیس بارها اومده بود اون منطقه رو خراب کرده بود، همشون رو مثلا حالا دستگیر کرده بود یا بیرون کرده بود، اما باز دوباره پاتوقش میکردن. حالا برگردیم به جو که توی همین فضای آشفته پا گذاشته به اون منطقه. خودش بعدها میگه دلیل این که من رفته بودم تو اون منطقه این بود که دنبال دوست دختر سابقم میگشتم. میدونستم که شاید توی خیابونها پیداش کنم، شاید توی اون منطقه پیداش کنم، چون ما گفتیم دوست دختر سابقش هم درگیر مواد مخدر بود دیگه و خیلی وقت تو اون منطقه میرفت که مثلا حالا از کسی بتونه موادی بگیره و همونجا مصرف کنه. اما واقعیت اینه که ما میدونیم جو مسیرش به قتل باز شده بود و حتی اگر هم دنبال دوست دختر قبلیش میگشت برای این رفته بود که اون رو به قتل برسونه. خب ما گفتیم یکی از اصلی ترین دلایلی که جو توی اون منطقه داشت دنبال دوست دختر سابقش میگشت این بودش که دوست دخترش هم قبلا اونجا بارها رفته بوده، مواد از این اون گرفته بوده، مواد مصرف کرده بوده و خب این به این معنی بود که جو هم اونجا زیاد رفته بود. پس با اون منطقه خیلی خوب آشنا بود. اون شب پاشو میذاره تو اون منطقه، اون پل رو میگرده، زیر پل رو میگرده، اما خب هیچ اثری از دوست دختر سابقش پیدا نمیکنه. به جاش با 2 مرد روبرو میشه، رندال بروور و رندی پر. متاسفانه من خیلی سرچ کردم اما توی منابع هیچ عکسی از این 2 آدم وجود نداشت. anyways جو با یک لحن خیلی خشن و عصبانی میره سمت این 2 مرد و شروع میکنه ازشون آمار دوست دختر سابقش رو گرفتن. اما مکالمه بینشون اصلا خوب پیش نمیره. حالا معلوم نیست دقیقاً جو چجوری باهاشون صحبت کرده بود، اونا چجوری بهش جواب دادن، چی میشه که بینشون دعوا به وجود میاد، اما اتفاق میافته.
و همین دعوا درگیری لفظی بینشون کافی بود، جرقه‌ای بود برای جو. همونجا تو همون منطقه‌ای که کامل تاریکه، کاملا سکوت، فقط صدای یه سری حشرات از لای برگ و درخت‌ها، پرنده‌ها و یا صدای رودخونه شنیده میشه. جو یک تبر با خودش برده بود، تبرش رو میبره بالا و هر دوتا مرد رو به طرز واقعا بیرحمانه‌ای به قتل میرسونه. بعدها توی اعترافاتش میگه من میدونستم که این دوتا مرد $300 پول همراهشونه و من از همون اولم قصد دزدی داشتم و خب مجبور بودم بکشمشون که بتونم اون پول رو ازشون بدزدم دیگه. اما این دوتا قتل هم براش کافی نبود. انگار تازه خوشش اومده بود از قدرتی که قتل‌ها داره بهش میده. جو همون لحظه بعد از قتل این دوتا مرد میره سراغ یک زن هوملسی که توی اون منطقه بود. باز هم به بهانه این که من دارم راجع به دوست دخترم ازت سوال میپرسم، اگر دیدیش بیا ذره این ورتر با هم صحبت کنیم، اگه چیزی میدونی به من بگو. اما به محض اینکه میانه جای خلوت که آدم‌های دیگه نبودن به این زن حمله میکنه، بهش تجاوز میکنه و بعد هم با دستاش خفه میکنه و این زن رو به قتل میرسونه. و ما متاسفانه از این زن هم نه اسمی داریم و نه عکسی. اما جو باز هم متوقف نشد، رفت سراغ یک زن دیگه‌ای، باز هم به همون روش. و ببینید اینا همه پشت سر همه. چه انرژی داری تو جو. من نیم ساعت یه ساعت میرم باشگاه میام کاملا له و لوردم. تو چجوری داری اینقدر پشت سر هم قتل انجام میدی باز میری سراغ نفر بعدی؟ یه غذایی بخور، یه نوشابه‌ای بخور، یه انرژی بگی، نفسی تازه کن. بعد anyway اون زن رو هم به همون بهانه میکشه کنار، مثلا میگه که دنبال دوست دخترم دارم میگردم. به محض اینکه میبینه اونجا خلوت زن رو میکشه، بهش تجاوز میکنه و وقتی که داشت جسد زن رو بین بوته ها قایم میکرد، چشمش افتاد به یک مرد سیاه پوستی که کمی دورتر کنار رود وایساده بود و داشت از همه جا بیخبر برای خودش ماهیگیری میکرد. میدونید از این تصویرایی که قلاب ماهیگیری رو انداخته بود و ریلکس چیل کرده بود و اصلا تو دنیا و عالم خودش بود و به احتمال زیاد اصلا جو رو ندیده بود. اما خب وقتی جو این مرد رو دید تپش قلب گرفت و دیگه نمیتونست ریسک کنه. جو مطمئن نبود که آیا این مرد دیدتش، خودش رو زده به اون راه، یا واقعا ندیدتش. واسه همین یک لوله آهنی که کنارش بود رو بر میداره، یواشکی میره پشت اون مرد و بی هیچ مکسی لوله رو میبره بالا و اوور ضربه میزنه به سر این مرد بیچاره‌ای که داشت زندگیشو میکرد و فقط توی زمان اشتباه و مکان اشتباهی به صورت تصادفی قرار داشت. جو همه این اجساد رو با سنگین میکنه، سنگ بهشون میبنده در واقع و میندازتشون توی رودخونه و بعد خودش هم توی همون آب میشوره چون پر از خون شده بود. یه حالتی که انگار میخواست خون و خاطرات این قتل ها رو همزمان از تنش با آب پاک کنه. اما خب ما میدونیم چیزی که توی ذهن این آدم نفوذ کرده بود، جا گرفته بود، با هیچ آبی پاک نمیشد. بعدم مثل اینکه اصلا هیچ اتفاقی نیفتاده از اونجا دور شد و رفت. 2 هفته از اون قتل‌های پی در پی گذشته و ما رسیدیم به 2 آگوست سال 1995. یک رهگذری داشت از اون منطقه رد میشد که یک بوی شدید تعفنی میفهمه و بو انقدر شدید بود که میره تا منبعش رو پیدا کنه. بچه‌ها یه چیزی بهتون تو پرانتز بگم، ما تو کیسا زیاد دیدیم که خیلی از مقتول‌ها به خاطر بوی بدی که از جسدشون به وجود اومده جسدشون پیدا شده و معمولاً هم آدم‌هایی که رندم داشتن رد می‌شدن این بو رو متوجه شدن، رفتن دنبال بو و با یک جسد روبرو شدن. بعد من خیلی خودمو تو این موقعیت قرار میدم. با خودم فکر می‌کنم اگه من از یک منطقه رد شم که بوی بد بیاد، آیا منم واقعاً دنبال بو میرم؟ و جوابم اینه که نه، never ever. من تنها کاری که میکنم دماغمو میگیرم و فرار میکنم از اون منطقه. البته شاید تلفنی گزارش بدم که بابا تو اون منطقه داره بوی خیلی بدی میاد، ولی اصلا نمیرم خودم بگردم و جسد پیدا کنم. نمیدونم، هم دلیل خاصی نداره، نه که بگم میترسم، نه، شاید به خاطر حساسیتی که به خاطر میگرنم به بوی بد دارم. ولی برام جالبه که پاسخ شماها هم بدونم چیه. برام کامنت کنید شماها چی کار میکنید تو همچین شرایطی اگر قرار بگیرید. anyway این رهگذر بو میکشه و میرسه به یک دوشک کهنه‌ای که یک ملافه کهنه و خیلی کرکسیف روش کشیده شده بود و روی این ملافه هم یک عالمه زباله بود، انگار با زباله پوشونده شده بود. این رهگذر بیشتر از این به این دوشک و زباله ها دست نمیزنه و میره پلیس ها رو خبر میکنه، میگه اینجوریه، من یک بوی بدی احساس کردم و بعد اومدم بو رو دنبال کردم، دیدم که منبع بو از این دوشکه، اما بیشتر از این دست نزدم.
نمیدونم، شاید دارم اشتباه میکنم، اما کلا حس خوبی به این صحنه ندارم، به خاطر اینکه بویی که از زیر اون دوشک میاد خیلی افتضاح تر از بوییه که مثلا بگم زباله ها این بو رو تولید کردن. پلیس میاد اون آشغال ها رو کنار میزنه، دوشک رو برمیداره و زیر تمام اون آشغال ها و دوشک اجساد در حال پوسیده شدن دوتا مرد رو پیدا میکنه. در واقع بذارید اینجوری بهتون بگم، جو اون 3 تا قتل بعدی که بعد از این دوتا مرد انجام داده بود رو سنگ بهشون بسته بود و انداخته بود تو رودخونه، اما جسد این دوتا مرد رو ننداخته بود تو رودخونه و اینجوری توسط دوشک و آشغال و اینا قایمشون کرده بود. بعد بچه‌ها صحنه واقعا وحشتناک بود، چون الان چندین ماهه که از قتل این دوتا مرد گذشته و وضعیت جسدشون افتضاح شدیداً رو به فساد رفته و خب بوی خیلی افتضاحی هم داره تولید میشه. بریم به فردای همون روزی که پلیس این دوتا جسد رو کشف میکنه. فقط چند تا خیابون پایین‌تر یک مرد هوملس دیگه کشته میشه. اسم این آقا اورت مکداو بود. جسدش ساعت 4 صبح وسط خیابون کشف میشه. وضعیت جسد اورت هم خیلی افتضاح بود. صورتش توی آسفالت فرو رفته بود و خب نشونه قتل واضح بود. یعنی حالتی نبود که آدم‌ها و پلیس بتونن بگن که اوکی شاید همین جوری به مرگ طبیعی مرده. نه قتل بود. ضربه‌های تبر همه جای بدن این مرد پیدا میشد، دیده میشد. همونجا دوروبر کرایم سین پلیس یک مردی رو دستگیر میکنه. مردی به اسم لری اموس. حالا اصلا چرا به لری شک کردن؟ چون تبری که توی دست لری بود دقیقاً شبیه سلاح قتل بود. دقیقاً شبیه همون تبری بود که باهاش ضربه ها به اون مقتول وارد شده. لری میگه که من قاتل نیستم و پلیس اینجوری بود که چی میگی؟ سلاح قتل دستت آمو. لری میگه آها اینو میگید؟ من اینو واقعیت از توی کمپ دزدیدم. میگه رفتم داخل کمپ، یک چادری بود، یه مبل قدیمی اونجا بود، یک تبر کنارش بود و من این تبر رو برداشتم. بهش میگن که تو خودت هم توی اون کمپ زندگی میکردی؟ میگه نه. و در واقع لری توی یکی از کمپ های رقیب زندگی میکرده و این دوتا کمپ با هم همیشه دعوا و جنگ داشتن. لری هم حالتی بوده که اومده توی این یکی کمپه که یه سری چیز میز بدزده ببره تو کمپ خودشون. خب ما میدونیم که لری قاتل نیست و داره حقیقت رو به پلیس میگه و اینکه واقعا فقط سلاح قتل رو دزدیده. برای همین پلیس بیشتر و بیشتر با لری حرف میزنه. هر چقدر تحت فشار میذارنش لری اصلا قبول نمیکرده که من این قتل رو انجام دادم. میگه آره من هوملسم، من درگیر مواد مخدرم، من این تبر رو دزدیدم، اما من قتل انجام ندادم و never ever زیر بار این حرف نمیرم. پلیس هم مجبور میشه که بره توی اون کمپ و با بقیه آدم‌ها بیشتر صحبت کنه و همین میشه که با این صحبت کن با اون صحبت کن میرسن به جو. پلیس در نهایت جو رو برای دابل مردر دستگیر میکنه. 18 ماه میره پشت میله های زندان، ولی پرونده به خاطر insufficient evidence یا همون مدرک ناکافی برای قتل بسته میشه و همه اتهاماش از بین میرن. الان زمستون سال 96 و جو خیلی ساده از زندان آزاد میشه. چون ببینید همه به پلیس اینجوری گفته بودن که ما احساس میکنیم جو این قتل رو انجام داده، اون تبر اصلا مال جو بوده، جو آدم عجیبیه، جو آدم خطرناکیه، جو گنده مونده است، جو انگریشوز داره، ما به جو شک داریم. اما واقعیت هیچ مدرک محکمی وجود نداشت که مثلا نشون بده جو واقعا این دوتا مرد رو به قتل رسونده. صرفا همه گفته بودن اون تبر مال جو بوده، ولی خب مثلا چی شناسنامه داره اون تبر؟ جو میتونسته خیلی راحت بگه نه اون تبر من نبوده، یا آره من یه تبری داشتم شکل اون، سو وات، چون هزاران تبر اون مدلی وجود داره. به هر حال جو میتونه خیلی راحت از این دوتا قتل فرار کنه. میره کجا؟ دوباره برمیگرده به همون کانکس لعنتی، به همون کارخونه تا اونجا ادامه زندگیش رو بگذرونه و البته با فکر اینکه اوکی من دیگه آزاد شدم و بریم سراغ قربانی های جدید. حالا وقتی که جو از زندان میاد بیرون متوجه میشه اون تایمی که توی زندان بوده دوست دختر سابقش همراه با یک مردی که قبلا هم نقش مثلا قاچاقچی داشته و هم پیمپ بوده و هم مواد مخدر برای دوست دخترش فراهم میکرده، این دوتا رو با هم دستگیر کرده بودن دقیقاً به خاطر فروش مواد مخدر. و این خبر تا حدی براش ناراحت کننده بود، چون اینجوری بود که من دلم میخواست اصلا برسه به دوست دختر سابقم و خودم حالشو بگیرم. اما اصلی ترین خبری که خیلی برای جو ناراحت کننده بود این بود که گفتیم که بچه‌ای داشتن دیگه و بچه‌ای داشت با دوست دخترش زندگی میکرد. اون بچه هم حضانتش از دوست دخترش گرفته شده بود و سپرده شده بود به یک پرورشگاه و این خبر واقعا جو رو آزار میداد. حالا یه سوالی پیش میاد، مگه جو نمیگه وای من خیلی ناراحتم از اینکه بچم رو ازم گرفتن، خیلی ناراحتم از اینکه دوست دخترم بچمون رو برده پیش خودش، الان
از این ناراحت ترم که سرپرستی بچه‌مون افتاده دست یه سری آدم غریبه یا باید توی مراکز خاص از این ور به اون ور بره. اوکی این چیزا خیلی داره منو ناراحت میکنه. باش اوکی باش ما قبول داریم. خب چرا خودش تلاش نمی‌کرد که حضانت بچه‌شون رو بگیره؟ جویی که داره ادعا میکنه من انقدر بچه‌مون رو دوست دارم که وقتی دوست دخترم این بچه رو از من جدا کرد از شدت خشم و عصبانیت رو آوردم به قتل آدم‌ها. داره میگه میزان عشق من به این بچه انقدر چه میدونم الهی ملکوتی بالاست. خب چرا هیچ قدمی برنمی‌داری برای اینکه بچت رو به حضانت خودت در بیاری؟ و این تناقض به ما نشون میده بیشتر از این که جو واقعا دلسوز بچهش باشه و بچهش رو خیلی دوست داشته باشه و بلا بلا بلا، دنبال یک بهانه‌ای بود برای اینکه بتونه دلیل بیاره واسه خشم و نفرتی که تو کل وجودش بوده، حالا نسبت به آدم‌ها. آدمی که غرق اعتیاد به الکل و کراک و هروئین بود، تمام مدت با خشونت و قتل داشت زندگی می‌کرد. عملاً نه توان مالی داشت نه ثبات روانی و نه حتی یک خونه درست حسابی که بشه اسمش رو گذاشت سرپناه برای یک کودک که داخلش بزرگ شه. بعد ناراحت بود از اینکه دوست دختر من چرا این بچه رو برده. خب قانون آمریکا هم برای حضانت بچه سختگیری‌های خاص خودش رو داره، مخصوصاً وقتی پای مواد و زندان وسط باشه. جو فقط تو حرف میگفت من عاشق بچه‌مم، من اوف وای خیلی دلم برای بچه‌م تنگ شده، اما تو عمل هیچ قدمی برنمی‌داشت که نشون بده اوکی باشه من واقعا بچه‌م رو دوست دارم و میخوام زندگیم رو تغییر بدم. من الان شرایط این رو دارم که از این بچه مراقبت کنم، دارم شرایطم رو فراهم میکنم. حتی موقعی که فهمید بچه‌ش تو پرورشگاه به جای اینکه یک وکیل دولتی بگیره که حالا حتی هزینه‌ش هم کم هست، سعی کنه مثلا اعتیادش رو بذاره کنار، سعی کنه لایف استایلش رو تغییر بده، رفت سراغ قتلای بیشتر. پس واقعیت اینه که این ادعای عشق به بچه فقط یک مسکی بود که بتونه قتل‌هاش رو توجیه کنه. خواستم این براتون واضح و کلیر باشه. ما گفتیم که الان از زندان آزاد شده، تصمیم میگیره برای اینکه یک درآمدی داشته باشه یا حالا هر فکر دیگه ای که تو سرش بود ما نمیدونیم، آخر هفته ها کنار همون کانکسی که داره زندگی میکنه، در واقع نه حالا دقیقاً کنار کانکسش، بگم نزدیک کانکسش بهتره، توی یک تقاطعی بودش، یه جایی که خب مردم رفت و آمد میکردن، یک دکه باربیکیو را بندازه. بعضی ها هم گفتن البته همیشه پاتوقش اونجا نبود و خیلی وقتها اون حالا دکه بوده، گاری بوده، چی بوده توش حالت باربیکیو رو انداخته بوده و ساندویچ و اینا دست مردم میداده، نمیدونم، ولی اون یه چیز سیاری بوده دیگه، مثلا یه وقتا میبرده به مناطق دیگه. ظاهر اون دکه چیزی نبود جز ساندویچ مخصوص گوشت گاو و خوک. ولی روایت‌های وحشتناکتری هم وجود دارن. جو توی بعضی از اون ساندویچ‌ها فقط از گوشت حیوانات استفاده نمی‌کرده. گوشت‌هایی که از قربانیاش بریده بود رو خیلی وقتها استفاده می‌کرد و به مردم به اسم ساندویچ می‌فروخت. این گوشت‌ها رو از بدن قربانی‌ها جدا می‌کرد، توی سری از ظرف‌های پلاستیکی نگه می‌داشت و می‌برد مثلا توی اون دکه شروع می‌کرد آماده کردن و ساندویچ کردن و بعدم به فرمانوش جونت. هر وقتم که ذخیرش تموم می‌شد برای ریفیل کردن را میافتاد توی خیابون و یک زن هوملس، زنی که درگیر مواد مخدر، زنی که سکس ورکر رو شکار میکرد و از گوشتش برای ساندویچ های مخصوص خودش استفاده میکرد. خیلی از گزارش ها این ادعا رو به عنوان واقعیت تکرار کردن، اما توی هیچ کدوم از پرونده های رسمی دادگاهش به خاطر آدمخواری متهمش نکردن و این موضوع رو اصلا بیان نکردن و همین تناقض روایت های حالت کوئسچن مارک تو ذهن ما به وجود میاره که در انتهای کیس حتما میخوام بیشتر راجبش باهاتون صحبت کنم. بریم به 11 نوامبر سال 96. کیمبرلی اسپایسر که تازه 26 سالش شده بود با عصبانیت از خونه‌ای که خونه مادرش بود و باهاش زندگی میکرد میزنه بیرون. و گس وات، اون خونه هم توی محله وست بالتیمور بود، کمتر از 1 مایل با کانکس جو فاصله داشت. اون شب توی خانواده اسپایسر پر از تنش و دعوا بود. کیم با مادرش بدجور دعوا شده بود، یک جر و بحث خیلی شدیدی داشتن و موضوع جر و بحثشون هم یک موضوع همیشگی بود، اعتیاد کیم. این دعواها هم توی این 2 هفته اخیر خیلی شدید شده بود، یعنی تقریبا هر شب با مادرش دعوا داشت سر اعتیاد، به خاطر اینکه دقیقاً 2 هفته قبل برادر کیم هم به خاطر اووردوز جونش رو از دست داده بود و مادرش اینجوری بود که من آلردی یکی از بچه‌هامو به خاطر مواد لعنتی از دست دادم، نمیخوام تو رو هم از دست بدم، سعی کن ترک کنی، بیا من کمکت میکنم. مادرش رسما التماس میکرد اما خب کیم لج کرده بود یا حالا هر چی، یا تو خودش نمیدید که بتونه مواد رو بذاره کنار و در نهایت بعد از 2 هفته تمام درگیری تصمیم میگیره که خونه مادرش رو رها کنه و بزنه بیرون. خیابون اون شب شلوغ و پرنور بود، پر از پاپ های کوچیک و بزرگ
بزرگی که آدم‌ها نشسته بودن، میزدن، میرقصیدن، مشروب می‌خوردن و خب خیلیاشون همون مشتریای همیشگی بودن. کیم با عصبانیت قدم برمی‌داره سمت یکی از همین پاب‌ها. میره که بشینه یه ذره مشروب بخوره و حالش بهتر شه. و از شانس بدش توی یکی از اون پاب‌هایی که رفته بود یه مردی حضور داشت که خب ما باهاش آشنایی کامل پیدا کردیم. جو مثل همیشه نشسته بود، مشغول مشروب خوردن بود. نگاهش به کیم میفته، میره پیشش میشینه، سر صحبت رو باش باز میکنه. چند تا جمله کوتاه بینشون رد و بدل میشه، یکم ملکی و مصنوعی میخندن و بعد تصمیم میگیره که با جو بره به کانکسش. احتمالاً جو گولش زده بود که مثلا بیا من تو کانکسم مواد مخدر میتونم بهت بدم و میتونیم با هم بذارم خوش بگذرونیم، سکس کنیم و این حرفا. فاصلهشون از اون پاپ تا کانکس جو فقط 1 مایل بود. قرار بود وقتی به اون کانکس میرسن یه چند ساعت بشینن با هم مواد مصرف کنن، بی خبر از دنیای اطرافشون شن، یکم با هم حالت هفوان داشته باشن. اما به محض اینکه وارد کانکس میشن و جو در رو میبنده، سرنوشت کیم عوض میشه، همونطوری که میشه حدس زد. جو با یک عصبانیت چاقویی که از قبل آماده کرده بود رو برمیداره و 26 بار به بدن کیم ضربه وارد میکنه. ضربه هاش بسیار عمیق بودن به بدن کیم، یک حالتی که ضربه های با نفرت، با خشم و ناراحتی که اون چند وقت حالا سر مسائل مختلف تو وجودش بوده. وقتی بدن بیجون کیم روی زمین میفته، جو شروع میکنه به جسد بیجونش تجاوز کردن و خشونتی که جو توی این قتل انجام میده به نظرم تو قتلایی که تا الان انجام داده بود از همه بیشتر بود. یعنی فقط به این قانع نبود که اوکی من 26 بار به این زن ضربه زدم با چاقو، کشتمش، به جسدش تجاوز کردم، نه این براش کافی نبود. یک بطری خالی رو داخل بدن بیجون کیم فرو میکنه و میخواسته که لذت جنسی، اون سکسی که داره با جسد انجام میده براش بیشتر بشه. وقتی که کارش تموم میشه خب obviously باید جسد رو از بین میبرده. الان کانکسش پر از خون بود، برای همین جسد رو توی یک برزنت قرمزی میپیچه و از اون کانکس میکشه میبرتش بیرون. یه جا اطراف همون کانکس خودش تو محوطه اون کارخونه جسد رو خاک میکنه. با اینکه هوا داره سردتر میشه اما بوی جسد توی محوطه کاملا میپیچید. کمتر از 1 ماه بعد توی 8 دیسمبر سال 96 جو میره سراغ قربانی بعدیش، زنی 37 ساله به اسم ریتا کمپر. اگر تو کامنت ها بنویسید هم اسم من بوده ننوشتیدا. جو و ریتا با هم آشنا بودن، در واقع چندین و چند بار با هم نشسته بودن، مواد مصرف کرده بودن. اما یکی از شب‌هایی که باز دوباره قرار بود این دوتا با هم مواد مصرف کنن، جو احساس صمیمیت بیشتری میکنه، پسرخاله میشه و خودش رو نزدیک میکنه به ریتا. ریتا هم خوشش نمیاد و پس میزنتش، یه حالتی که ما فقط قرار بود با هم مواد بکشیم، نه اینکه با هم سکس داشته باشیم. خب جو چی میشه؟ عصبانی. ریتا وقتی عصبانیت جو رو میبینه از ترسش میدوه بیرون، ولی متاسفانه جو سریعتر از اون بود و از پشت گردنش رو میگیره و دوباره میکشتش توی کانکس. شروع میکنه به کتک زدن ریتا و این کتک ها در حالی بود که داشت تلاش میکرد تا به ریتا تجاوز هم بکنه. کلا رفتار جو خیلی سرد و وحشتناک بود. با یک صدایی که از شدت خشم میلرزید و سرشار از خشونت بود به ریتا میگه میکشمت و جسدت رو میندازم تو جنگل پیش بقیه دخترها. اما ریتا از اون دست زنهایی نبود که راحت تسلیم شه. You know why؟ چون ریتاها همه فایترن و زیر بار حرف زور نمیرن. anyways در حالی که نفسهاش بریده بود و جو تلاش داشت که بهش تجاوز کنه و کل صورت و بدنش از شدت کتک هایی که خورده بود کبود شده بود، یه راه فرار پیدا میکنه و میتونه یه جوری از زیر دست جو خودشو بکشه بیرون. کانکسش یک پنجره‌ای داشت، خودشو پرت میکنه سمت این پنجره، شیشه رو میشکونه و از طریق اون پنجره فرار میکنه. خب جو هم به خاطر وزنی که داره نمیتونه سرعت عمل ریتا رو داشته باشه دیگه. تمام بدن ریتا زخمی بود به خاطر اینکه خب کلی شیشه به بدنش فرو رفته بود یا بریدگی برای بدنش به وجود آورده بود. رسما با یک عالمه خونی که داشت ازش میچکید داشت بودو فرار میکرد از اون منطقه. میرسه به سیم خاردارهای اون محوطه، خودش رو از سیم خاردارها هم میکشه بالا میندازه اونور و خب اینم براتون نگم که اون سیم خاردارها هم داشته بدنش رو زخم میکرده. همه جای بدنش پاره
شده بود، اما نمیخواست استاپ کنه و میخواست تا اونجایی که میتونه از اون کانکس و محوطه دورشه فرار کنه. بالاخره خودش رو میرسونه به خیابون اصلی. نصف شب بود و ریتا با بدن زخمی داشت تو خیابون میدوید که چشش میخوره به آژیرهای ماشین پلیس. با تمام وجود، با تمام توانش دست کو میده، فریاد میزنه و ماشین پلیس واسش وای میسته. برای پلیس خیلی صحنه غیر عادی بود. یک زن با لباسی که پاره شده بود، سر تا پاش خونی بود، نفس میزد، وحشت کرده بود و نمیتونست درست صحبت کنه. اونم درست نصف شب، middle of nowhere. حالا من دوباره باید یه نکته خیلی مهمی راجع به پرونده جو بهتون بگم. ببینید، جو به همون اندازه‌ای که قتل‌هاش خیلی عجیبه و واقعا وحشتناکه، مخصوصا با اون داستان‌هایی که ازش وجود داره که گوشت قربانی‌هاش رو تو دکه میفروخت و به عنوان ساندویچ و همبرگر به مردم میداد و حتی ظاهر واقعا وحشتناک و ترسناکی که داره، با وجود همه اینا منابع محدودی به این آدم پرداختن و اطلاعات راجبش اونقدر نیست. خیلی عجیبه، کم کیسش رو پوشش دادن. جو جزو اون دسته از آدم‌هاییه که با وجود اینکه قتل‌هاش پر از خشونت بوده، از زن و مرد متنفر بوده و خب این تنفرش خیلی واضح تو قتل‌هاش دیده می‌شده، اما نسبت به قاتل‌های دیگه خیلی کمتر بهش پرداختن. همین باعث شده روایت‌های متفاوت از منابع مختلف راجع به این آدم زیاد باشه. حالا من همه رو براتون میگم راجع به اون شب. یکی از این روایت‌ها میگه که ریتا همون شبی که از دستش فرار میکنه میتونه که پلیس‌ها رو بیاره دم کانکس جو و همونجا جو رو دستگیر کنن. روایت دیگه میگه که نه، اون شب این اتفاق نیفتاد. یعنی جو اون شب توسط پلیس دستگیر نشد. و خب اینجا یک سوال بزرگی برای ما به وجود میاد. اونم این که اگر همون شب جو رو دستگیر نکردن، چرا پلیس با دیدن وضعیت افتضاحی که ریتا داشت نرفت تا جو رو دستگیر کنه؟ ریتا وضعیتش واقعا وحشتناک بود، همه جاش زخمی بود، بهش تجاوز شده بود، حالش بد بود. چطور میشه که نرن و کانکس جو رو بررسی نکنن؟ واقعیت دلیلش مشخص نیست. شاید پلیس فکر کرده که ریتا داره دروغ میگه یا درگیر مواد مخدر توهم زده و این حرفاش همه توهم ناشی از مواد مخدره و حقیقت نداره. شاید هم به خاطر تاریکی که وجود داشته و اون محوطه‌ای که کلاً خیلی ترسناک و خلوت و جنگلی بوده، ریتا نتونسته کانکس جو رو خیلی خوب پیدا کنه و مشخصات و آدرس درستی به پلیس بده. حتی ممکنه پلیس رفته باشه اون شب به کانکس جو و ببینه که جو تو کانکسش نیست. هیچ کدوم از این احتمالات تایید نشده و همشون توی یک حاله‌ای از ابهامه، ولی خب من لازم دونستم که همه رو به شماها بگم، چون ببینید هرچی من میفهمم شما هم باید بفهمید. روایت سوم پای FBI رو میکشه وسط. حالا داستان FBI چیه براتون بگم. FBI مدت خیلی طولانی بود که اون شرکتی که جو داشت توش کار میکرد رو زیر نظر داشت، به خاطر خیلی از فسادهای مالی که داشت داخل اون شرکت اتفاق میافتاد و کلا صاحب اون شرکت شدیداً دستش تو خلاف بود که حالا الان جلوتر بهتون میگم. خب جو هم به عنوان نگهبان داشت برای اون شرکت و کارخونه کار میکرد دیگه، پس این یعنی جو هم زیر نظر FBI بود. بعضی از منابع میگن جو به خاطر اینکه نگهبان اونجا بود مورد هدف FBI قرار میگیره، یعنی در واقع FBI اصلا هدفش جو نبود، ولی خب اونجایی که باید تک تک کارخونه‌های این شرکت و کارخونه رو بررسی میکرد، جو هم یکی از اونها بود. اما باز هم یک تناقض اینجا وجود داره، میخوام اونم براتون باز کنم. این سوالایی که من همش وقتی داشتم اسکریپت رو آماده میکردم میومد تو ذهنم و خب میگم چون منابع خیلی محدودی به کیس جو پرداخته بودن، من جواب این سوالات رو ندارم. حالا تناقض چیه؟ این تناقض اینه که اگر واقعا جو مدت ها زیر نظر FBI بوده، پس چطوری بازم این همه قتل انجام داده؟ مگه میشه FBI ببینه یک نفر قاتله و اجازه بده که قتل‌های بیشتری هی انجام بده؟ و یا اینکه اصلا چجوری از دل یک پرونده‌ای که فساد مالی بوده یهو رسیدن به یک قاتل سریالی؟ Again هیچ منبعی توضیح شفاف نداده به این سوالات من. اما میخوام برم سراغ یکی از روایت‌هایی که به نظر من بیشتر از همه اعتبار داشته. این روایت میگه یکی از کارگرهایی که تو همون کارخونه کار میکرد در کنار جو میبینه که یه بار یواشکی جو یک برزنت قرمزی رو زده کنار و خب زیر اون برزنت قرمز چی بوده؟ جسد در حال پوسیده شدن کیمبرلی. اون کارگر میره جلو و جو خیلی راحت جسد رو بهش نشون میده، یعنی اونجوری نبوده که از اینکه این کارگر جسد رو دیده بترسه یا بخواد اون کارگر رو هم به قتل برسونه. کاری که کرده بود با یک ماهیگیری که اگه خاطرتون باشه عقب‌تر گفتیم، در حالی که جو اصلا مطمئن نبود اون ماهیگیر دیدتش یا نه. دلیل اینکه جو جسد رو به اون یکی کارگر نشون داده بود این بود که ازش خواسته بود کمکم کن که بتونم این جسد رو مفقود کنم. کارگر وحشت میکنه، وحشت زده فرار میکنه و
یه راست میره سمت پلیس. این موضوع رو به پلیس گزارش میده و اینجا بود که عملاً پایان کار جو حساب میشه. حالا همه این روایت‌ها راجع به دستگیری جو وجود داره، یعنی ما نمیدونیم واقعاً کدوم از این روایت‌ها درسته، به چه طریق و روشی جو دستگیر شده. اما اون چیزی که 100% تایید شده اینه که جو اواسط ماه دیسمبر دستگیر شد. حالا جو تنها کسی نبود که 15 دیسمبر دستگیرش کردن. پلیس ها 2 نفر رو دستگیر میکنن، جو و یک آقای دیگه به اسم جو استین، که این جو استین صاحب همون شرکت بود، همون آقایی که گفتم خودش هم دستش تو خلاف بوده و بیشتر میخوام راجبش بهتون بگم. جو استین رو به جرم همدستی بعد از قتل بازداشت کردن، چون باور داشتن که اون توی تمیز کردن کانکس خونی و سربریز کردن وسایل قربانی ها به جو کمک میکرده. جو استین خودش هم پرونده سنگینی داشت. سالها قبل به خاطر سرقت 10 سال رفته بود زندان. وقتی آزاد شد پسر 13 سالش رو هم وارد جرم و جنایتاش کرد. از قد و قامت و جثه کوچیک پسرش استفاده می‌کرد تا بفرستتش داخل داروخانه ها که بتونه یه سری قرص هایی که به تجویز پزشک نیاز دارن رو بدزدن و بیاره توی بازار آزاد به قیمت چند برابر بفروشه. و این پدر و پسر بارها به خاطر سرقتاشون زندان رفتن، اونجوری نبوده که تا حالا مچشون گرفته نشه. تا اینکه اواخر دهه 80 جو استین تصمیم میگیره که بذار یه ذره زندگیم رو عوض کنم و خب این تصمیمش فقط برای این بود که یک ظاهری واسه زندگیش بسازه. میگه که اوکی بذارید یک کار قانونی را بندازم. میره سراغ تعمیر و فروش پلت‌های چوبی. برای این کار شرکت ثبت میکنه، کارگاه میگیره. اما این تجارتش همونقدر که یک ظاهر قانونی داشت، پشت پرده خلاف هم زیاد داشت. استین بارها محموله‌های دزدی رو کنار محصولاتش میفروخت. مثلا از کامیون‌های پر از محصولات مختلف گرفته تا مواد مخدر و حتی اسلحه. سال 95 پسر جو استین که دیگه خسته شده بود از خلاف‌های پدرش، از اینکه پدرش داره ازش سوء استفاده میکنه، از اینکه مجبور به اجبار پدرش وارد خلاف بشه، میره و علیه پدرش به FBI شهادت میده. FBI مجبورش میکنه که شنود همراه خودش داشته باشه و با ضبط مکالمه‌ها و دوربین‌های مخصوص مراقبتی تمام معامله‌های خلاف استین رو زیر نظر گرفتن. حالا نکته عجیب دیگه راجع به جو بگم. یه دقیقه جو استین اون سابکارش رو بذاریم کنار. توی بعضی از منابع من دیدم که گفته بودن جو تو اون سالهایی که تو اون کارخونه و کارگاه و حالا شرکت و هر چیزی که اسمش هست کار میکرده، خیلی راحت جلوی بقیه یه حالت با افتخار از قتلاش حرف میزده، مخصوصا در رابطه با همون 2 مردی که اون روز توی اون حالت تنت سیتی به قتل رسونده بود و حتی یه سری قتل دیگه. یعنی جو رسما خیلی واضح داشته مدام به قتلهاش اعتراف میکرده. ولی باز چیزی که برای من خیلی عجیبه اینه که اگر واقعا جو این حرفا رو زده بود، چجوری میشه که بقیه این چیزا رو میشیدن و خیلی راحت از کنارش رد میشدن؟ به هر حال اینم یکی از روایت هاست. حالا برگردیم به جو استین که گفتیم به خاطر همکاری در پنهان کردن مدارک بعد از قتل دستگیر شده. ببینید واقعیت اینه که ما نمیدونیم آیا جو استین توی قتل‌هایی که جو انجام میداده واقعا دخیل بوده، دست داشته یا نه. این هیچ وقت شفاف نشد. ولی چیزی که روشنه اینه که جو به خاطر هیکل بزرگی که داشت، اعتیادی که همیشه درگیرش بود، همیشه درانک بودنش و اون اخلاق اگریسیوی که داشت، خیلی براش میطلبید که همش خشونت نشون بده، دوست داشت خشونت رو، عاشق زورگویی بود. خب با وجود تمام اینا عملاً تبدیل شده بود به بازوی فشار برای جو استین. هر وقت لازم میشد جو استین جو رو میفرستاد که مثلا بره با یه کسی تسویه حساب کنه، ولی از این تسویه حسابایی که میتونید تصور کنید، یا مثلا بره زورگیری انجام بده. حالا اگر یه مشتری پولشو نمیداد، بدقولی میکرد توی تحویل دادن یک محموله، ولی همه اینا خلاف بوده و برای همین هم جو استین قانونی اقدام نمیکرده و جو رو میفرستاده وسط. پس این 100% مشخصه و تایید شده است که دست هر دو این آدم‌ها تو خلاف بوده. اما آیا این که جو استین از قتل‌های جو با خبر بوده یا نه، واقعیت یک علامت سوال بزرگه و ما نمیدونیم. کارهایی که جو برای استین میکرد مثلا چیا بود؟ جو استین با یکی معامله کرده بود، یک جنس قاچاق، و خب اون جنس رو داده بود به طرف ولی پول نگرفته بود. خب برای اینکه بتونه پولو بگیره جو رو میفرستاد وسط.
یا حتی خیلی وقتا زورگیری میکرد، یعنی رسما یک جنسی رو، یک چیزی رو با زورگویی به دست می آورد بدون اینکه حتی پولی بابتش پرداخت کنه. این رو هم باید بگم اکثر مواقع این تسویه حساب هایی که جو انجام میداد با بقیه خلافکارها از سمت جو استین به خشونت کشیده میشد. FBI هم کلی مدرک داشت که نشون میداد جو استین برای اینکه بتونه از رقیب‌هاش جلو بزنه یا رقیب‌هاش رو نابود کنه تا کجاها پیش رفته بود. یعنی انقدر درگیر کارهای خلاف و قاچاق و فروش اجناس قاچاق و چیزهای غیرقانونی بود که حتی چندین و چند بار تا مرز این رفته بود که یه سری جاها رو آتیش بزنه. میگفت که اگه من به پولم نرسیدم حداقل بذار به رقیبم آسیب بزنم. برای تمام این کارها هم همیشه جرم مینداخت جلو. حالا ما الان توش خط زمانی هستیم، خط زمانی که FBI جو استین رو زیر نظر گذاشته، اطلاعات خیلی زیادی به دست آورده از تمام خلافایی که این آدم میکنه و بهشون این خبر هم رسیده که جویی که نگهبان این شرکت بوده قاتل سریالیه. کلاتون رو بندازید بالاتر. همین میشه که مقامات دیگه نمیتونن صبر کنن. یعنی این مدلی بودن که تو اون منطقه چه اتفاقایی داره میفته. برای همین خیلی سریع عمل میکنن که هر دوشون رو دستگیر کنن. جو استین رو به خاطر فساد مالی، قاچاق، بدبستون با خلافکارها و جو رو به خاطر اینکه قاتل سریالی بود. بعد از دستگیری و صحبت‌های بیشتر، اتهام قتل و مشارکت در قتل و اینجور چیزا رو از روی جو استین برمی‌دارن. اما خب به خاطر تمام جرم‌های دیگه‌ای که انجام داده بود 10 سال بهش زندان میدن. اما برگردیم به جو. پرونده جو خیلی سنگین‌تر از این حرفا بود. چون درست همون اول بازداشت شروع کرد به اعتراف کردن. با خونسردی تمام گفت تا حالا 10 نفر رو کشتم و اگر دستگیرم نمی‌کردین هیچ وقت قصد نداشتم متوقف شم. جو ادعا میکنه اولین قتلش برمیگرده به سال 76 وقتی توی یک باری با یک مردی درگیر شد و در اثر این درگیری اون مرد رو به قتل رسوند. میگه بعدش رفتم سراغ زنهایی که هوملس بودن، زنهایی که درگیر اعتیاد بودن. میگه که یکی رو سال 88 کشتم، اون یکی رو سال 89 کشتم و جسدشون هم انداختم توی رودخونه. اما باز هم هیچ اسمی و مشخصاتی از اون مردی که مدعی بود سال 76 کشته به پلیس نداد. فقط یک جمله کلی گفتش که اولین قتل من توی سال 76 بود. قواسا روزها زیر اون پل رفت و آمد کردن، همه جا رو گشتن به امید اینکه اجساد قربانی هایی که جو گفته بود اونجا انداخته رو پیدا کنن. خودش هم ادعا کرده بود که من دست کم 3 نفر رو همینجا تو همین رود زیر این پل انداختم. حتی میگه یه سری جسد نزدیک اون پل قایم کردم، ولی خب تو بیانس هیچ استخون یا جسدی پیدا نشد اونجاها. بعد ببینید بچه‌ها، حتی پرونده های ناپدید شدن بقیه با روایت های جو جور در نمی اومد. مشکل این بود که هر بار شماره قربانی ها رو عوض میکرد، توضیحاتش دقیق نبود و پلیس نمیدونست که باید اصلا به حرفای این آدم اعتماد کنه، اعترافاتش رو باور کنه یا نه. اوایل سال 97 جو رو دوباره آوردن به همون محوطه شرکت، چون گفته بود که من یک جسد دیگر رو هم توی محوطه شرکت دفن کردم. 4 ساعت تمام زمین رو کندن، اما تنها چیزی که پیدا کردن یه سری لباس بود. با این حال یکی از قتل هایی که واقعا براش حکم صادر کردن قتل زنی بود به اسم تونی. یک مادر 28 ساله بود که زندگی بسیار سختی داشت. سالها با اعتیاد جنگیده بود، اما چند ماهی میشد که تصمیم گرفته بود پاک بمونه، پاک بشه. خانواده‌اش سر همین اعتیاد باهاش در ارتباط نبودن و میشه گفت از نوامبر سال قبل کلاً ازش خبری نداشتن. تا اینکه روز 26 فوریه سال 94 جسدش کنار یک هایوی که فقط یک کم بالاتر از شرکت استین بود پیدا شد. همون شرکتی که جو داشت براش کار میکرد. روی بدنش نشونه‌های خفه شدن و چند تا زخم چاقو وجود داشت. یک تصویر غم‌انگیز از زنی که میخواست دوباره یک زندگی سالم رو شروع کنه، اما متاسفانه توی سیاهی خیابونای بالتیمور گیر افتاد و قربانی شد. دادگاه‌های جو آغاز میشه و دادگاهاش پر از تضاد بود، درست مثل شخصیت و زندگی خودش و محله‌ای که توش زندگی میکرد. روند محاکمه‌هاش 2 سال طول میکشه و توی اون 2 سال یه وقتایی خودش رو خیلی پشیمون نشون میداد، میگفت من بیمارم، من به خاطر اینکه مشکل روانی دارم این قتل‌ها رو انجام دادم، من به کمک نیاز دارم. و حتی یه بار وقتی چشمش به مادر کیمبرلی توی دادگاه خورد احساس تأسف کرد، احساس پشیمونی که گریه کرد و یه حالتی بود که وای خیلی حالم بد شد، من مادر قربانی رو دیدم که خودم جونش رو گرفتم. اما
اینجا رو داشته باشید. درست چند جلسه بعد از این کارهایی که کرده بود و این حرفایی که زده بود، رفتاری که نشون داده بود من پشیمونم، همه چی رو پس گرفت. اعترافاتش رو پس گرفت، عوض میکرد حرفاش رو، خط زمانی داستانش تغییر میکرد. حتی موقعی که زندان بود روی پیشونیش تتوی یک صلیب وارونه رو زد و به همه میگفت من شیطان پرست شدم، من نمیدونم بابت قتل ها مثلا پشیمون نیستم. حتی جلوی بقیه میگه نه من هیچ وقت تو جلسه های قبلی کلمه متاسفم از دهنم نیومده بیرون، شماها اشتباه شنیدید. اوکی باش، هزاران نفر اشتباه شنیدن، تو درست میگی. میگه که من از کشتن لذت میبردم، برای همین این کارو میکردم و تنها حسرتم توی زندگیم اینه که نتونستم دوست دختر سابقم رو با دستهای خودم به قتل برسونم. البته این رو هم میگه هدف اصلی من از قتل هم دوست دختر سابقم بود و اون مردی که باهاش بود. حالا اینکه چرا بقیه رو به قتل رسونده در حالی که دوست دختر یا پارتنر دوست دختر سابقش نبودن نمیدونیم دیگه. سال 98 جو به خاطر 3 تا از قتلایی که انجام داده بود و همینطور آدمربایی ریتا مجرم شناخته شد. باقی پرونده ها به خاطر مدارک ناکافی بسته شدن و به جو ربط پیدا نکرد. توی جلسه حکم داشت التماس میکرد که به من حکم اعدام رو بدید. بهش هم حکم اعدام میدن، اما 2 سال بعد حکمش به حبس ابد تغییر پیدا میکنه. یه اتفاق تلخ دیگه توی این پرونده این بود که پدر کیمبرلی درست همون روز اول محاکمه از شدت فشار عصبی که بهش وارد شده بود سکته میکنه و از دنیا میره و خیلی برای من ناراحت کننده بود. مادر کیمبرلی همیشه این باور رو داشت که همسرم و پدر کیمبرلی فقط به خاطر فشاری که این قتل بهش وارد کرده از دنیا رفته. یعنی میگه اونجوری نبوده که مثلا همسر من سابقه سکته داشته باشه یا بیماری قلبی داشته باشه. سرنوشت کتی هم یک تراژدی تلخ دیگه توی این کیس بود. وقتی که پلیس جسدش رو پیدا کرد دیگه نه مادرش در دسترس بود که خاک سپاری براش انجام بده و نه پدرش زنده بود. پدرش سال 82 از دنیا رفته بود. همین شد که اون انجمن فارغ التحصیلی که بر دبیرستان کتی اونجا میرفته با هم جمع میشن و تصمیم میگیرن هزینه خاک سپاریشو به عهده بگیرن، جسدش رو بسوزونن و خاکسترش رو بفرستن به اوهایو. اما حالا جو در چه حاله توی زندان؟ جو دوران محکومیت و حبسش رو داشت سپری میکرد تا سال 2017. 5 آگوست 2017 روزی بود که نگهبانها جسد بیجون جو رو پیدا میکنن و این خبر به سرعت همه جا پیچید. قاتل سریالی بالتیمور مرده. جو موقعی که مرد 62 سالش بود. مردی که 2 تا حکم حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط گرفته بود و علت مرگش هم هیچ وقت رسما اعلام نشد. خیلی عجیبه. خیلی جاها گفته بودن، در واقع حدس زدن که جو خودش جون خودش رو گرفته، اما باز هم مشخص نیست چطور مرده. دلیل اینم که خیلی‌ها حدس زدن که خودش جون خودش رو گرفته به خاطر این بود که جو بارها و بارها در طول تایمی که زندان بود و حتی توی دادگاهاش گفته بود که من آرزوی این رو دارم که حکم اعدام بهم بدید و خب شاید مرگ خودخواسته انجام داده. و دقت کرده باشید پرونده جو پر از تناقض بود، پر از اشتباهات یا حرفهایی بود که خودش عوض میکرد و جالبه که حتی بعد از مرگش هم این اتفاق براش افتاد. خیلی از رسانه ها توی اخبار عکس اشتباهی از جو رو پخش کردن، عکس یک قاتل زنجیره‌ای دیگر رو چاپ کرده بودن و امروز در حالی که توی وست بالتیمور خیلی بازسازی ها انجام شده، مترو اومده، مجتمع های مسکونی جدید ساخته شدن و خیلی تغییرات به وجود اومده، اسم جو هنوز مثل یک سایه سنگینه اونجا. اسمش تو تاریخ اون محله باقی مونده. اسمش یادآور یکی از تاریک ترین دوره های وست بالتیمور هست. اما بیایید مثل روال همیشگی چند لحظه راجع به مقتول های این پرونده با هم صحبت کنیم. پرونده امروز به یاد قربانی های داستان ساخته شد. آدم هایی که هر کدوم زندگی و آرزو داشتن. کتی زنی بود که یه روزی رویا داشت مدل بشه و جلوی دوربین بدرخشه. کیمبرلی زن جوونی بود از یک محله بد که هرگز خودش انتخاب نکرده بود توی چنین فضا یا محله‌ای به دنیا بیاد و در نهایت هم متاسفانه به قتل رسید. هرگز فرصت پیدا نکرد که دوباره به خونه پیش مادرش برگرده. ریتا زنی بود که توی همون کانکس مرگبار برای زنده موندن جنگید و شجاعتش باعث شد حقیقت بیرون بیاد. اما آیا تونست با تراماهای بعد از اون حمله هم کنار بیاد؟ تونی زنی بود که تمام تلاشش رو کرد که از دام اعتیاد رها شه، ولی در انتها قربانی شد و نتونست روزهای بدون اعتیادش رو بگذرونه. و زنان و مردهای دیگه‌ای که ما اطلاعات زیادی ازشون نداریم، اما زندگیشون هر آنچه بود هیچ کدوم لایق چنین قتل‌های وحشیانه‌ای نبودن.
یاد همشون زنده و گرامی. ممنون از اینکه تا اینجا با من همراه بودید. اگر که چنل رو هنوز سابسکرایب نکرده یادتون باشه سابسکرایب کردن شما خیلی منو خوشحال میکنه. یعنی خیلی، یعنی انقدر دستم بیشتر از این باز نمیشه. هر لایک شما، هر کامنت شما، هر شیری که انجام میدید برای ویدیوها، اد کردن ویدیوها توی پلیلیستتون، اینا همه انرژی منه. یعنی مثل توربو عمل میکنه واسه من. و در نهایت ممنون از تمام حمایتاتون. ابهامات توی این پرونده خیلی زیاد بود، اما چیزی که توش جای شکی نیست نوع نگاهی بود که جو به قربانی‌هاش داشت. جو قربانی‌هاش رو رسما مثل یه تیکه گوشت میدید. برای اون آدم‌ها فاقد ارزش انسانی بودن و زن و مرد هم نداشت. البته که خب بیشتر سراغ زنها میرفت، اما ما دیدیم مردهای زیادی هم به گفته خودش به قتل رسونده. آدمها رو فقط ابزاری میدید برای خالی کردن خشمش، برای اون آتش بیمارگونه‌ای که داشت، یا حتی اگر واقعا این روایت درست باشه برای یک وعده باربیکیو. و یکی از عجیب ترین بخش های این پرونده همین قسمت آدمخواریش بود که حالا میخوام بیشتر راجبش باهاتون صحبت کنم. اگه دقت کرده باشید توی کیس جو، برخلاف خیلی از کیس های آدمخواری که تا الان با هم کاور کردیم، زیاد راجب جزئیات دقیق و این که چه جوری آدم ها رو میکشته، چیکار میکرد و بعد چه جوری مثلا چه سوسی به ساندویچ میزد و اینا ما صحبت نکردیم، چون ما دیتیلز و اینفورمیشن دقیق و محکمی نداشتیم. همه چیز توی یک حاله ای از ابهام واقعا باقی مونده. دلیل اصلیش هم اینه تمام چیزهایی که راجع به آدمخواری گفته شده همش از زبون خود جو بوده. جو خودش ادعا کرد که قربانی‌هاش رو میکشته و از گوشتشون برای مثلا ساندویچ دادن دست مردم استفاده میکرده. میگه که من گوشتشون رو با گوشت خوک و گاو قاطی میکردم و میدادم به مردم، ساندویچ میفروختم. اما همونطوری که عقب‌تر هم اشاره کردم هیچ تایید قضایی و رسمی از این صحبت‌هاش وجود نداره. یعنی اصلا تو دادگاه‌هاش هم به بعد آدمخواریش اشاره نکردن. حالا چرا؟ دلیل اصلش اینه که پلیس هیچ وقت نتونست مدارک محکم، مدارک فیزیکی یا حتی شاهدهایی رو بیاره از این داستان، چیزهایی که قابل اعتماد باشن و این ادعای آدمخواری جو رو ثابت کنن. تمام این ادعایی که ما داریم از گوشت انسان توی ساندویچ باربیکیو فقط حرفها و اعترافات خود جوه. و وقتی پلیس این موضوع رو بیشتر بررسی کرد هیچ جسدی که تیکه تیکه شده باشه پیدا نکردن. اجساد یا دفن شده بودن یا به شکل دیگه ای از بین رفته بودن. در حالی که خب ما میدونیم توی کیس های آدمخواری طرف مجبور میشه اجساد رو تیکه تیکه کنه. اما تمام جسدهایی که توی کیس جو پیدا شدن بدون این نشونه بودن. یعنی همشون معمولی بودن. چجوری بگم؟ تیکه تیکه نشده بودن. یه بندانگوش از یکیشون کم نشده بود که بگیم که بندانگوشت یکی رو مثلا کنده پخته خورده. اگر ادعای جو واقعا درست باشه دیگه باید حداقل یه دونه جسد با این وضعیت وحشتناک پیدا میشد تو کیسش. برای همین هم پلیس هیچ مدرکی نداشتن که بتونن تو دادگاه نشون بدن و اگر این چیز رو بیان میکردن پرونده جو به مشکل میخورد و احتمال اینکه مثلا بتونه شکایت کنه از پلیس یا دادستانی به این محکوم شه که داره مدارک غلطی برای گمراه کردن دادگاه میاره، خب وضعیت خیلی بد میشد دیگه. برای همین پلیسا معمولا دادستانی و پلیس به اوییدنسی تکیه میکنن که کاملا قابل اثبات باشه. از اون طرف هم هیچ شاهدی وجود نداشت مثلا یه نفر دیده باشه که جو یکی رو کشته و از گوشتش تو ساندویچ‌ها استفاده کرده به طور مثال. حتی هیچ کدوم از مشتریاش هم نگفته بودن که طعم ساندویچ‌هایی که جو به ما میداد با بقیه جاها متفاوت بود. حالا شاید واقعا آدم‌ها رو میکشته، تیکه تیکه می‌کرده و خب از ادویه‌های زیادی استفاده می‌کرده و اون طعم رو نرمال می‌کرده مثل بقیه ساندویچ‌ها که کسی متوجه نشه طعم ساندویچ‌های این آدم چرا فرق می‌کنه. یا شاید هم تمام این حرف‌ها ادعاهای ساختگی بوده، ساخته ذهن خودش بوده برای اینکه فقط قصه خودش رو ترسناک‌تر کنه. چون ما این الگو رو توی خیلی از قاتل‌ها دیدیم. طرف میگه من که افتادم زندان، من که حبس ابد رو شاخمه، من که هرگز نمیتونم بیام بیرون، من که میخوام اعدام بشم. بذار حداقل یک داستان ترسناکی از خودم توی تاریخ به جا بذارم. یک اتفاق دیگه هم که باعث شده نقش آدمخواری توی کیس جو خیلی پررنگ شه با وجود اینکه مدارک کافی براش وجود نداره، اما شما وقتی اسم جو رو توی گوگل بزنید بلا استثنا با این لقب آدمخوار روبرو میشید و این خیلی عجیبه برای یک کسی که تو پروندهش هیچ مدرکی بر علیهش به خاطر آدمخواری پیدا نکردن. پس چرا این لقب روش مونده؟
باهوشا بگن، زرنگا بگن، به خاطر نقش میدیا. رسانه ها مثل همیشه این ماجرا رو بزرگ کردن، مخصوصا صفحات ترو کرایم و یه سری رسانه های زرد که واقعا خیلی هم معتبر نبودن و هنوز هم معتبر نیستن، کلی شاخ و برگ دادن به این چیزا. تیترهایی مثل همبرگر انسانی میزدن و مدام تکرارش میکردن و این هی وایرال شده، از این پیج به اون پیج، از این دهن به اون دهن. هدف اصلیشون هم این بود که حالا وبسایت، مجله یا روزنامه خودشون وایرال بمونه. اما خب واقعا هیچ مدرک موثقی وجود نداره از اینکه جو آدمخواری میکرده و این موضوع یک علامت سوال دیگه‌ایه توی کیس جو. از طرف دیگه هم آدمخواری چیز عجیب و غیر ممکنی توی تاریخ کرایم نیست. ما کلی قاتل سریالی با هم بررسی کردیم که یا کل قتل هاشون به خاطر آدمخواری بوده یا بخشی از قتل هاشون مربوط می شده به آدمخواری و یا حتی اگر قاتل سریالی نبودن و یک تک قتل انجام دادن، همون به خاطر آدمخواری بوده. خیلی قاتل هایی رو دیدیم که انگیزه اصلیشون خوردن آدم ها نبوده، اما کنار قتل هاشون این موضوع رو هم می‌خواستن تجربه کنن. پس میخوام بگم خیلی چیز بعیدی هم نیست. ولی چیزی که درباره جو باز قابل توجهه اینه که این آدم بارها و بارها دروغ گفته. حرفاشو بارها عوض کرده بود، اعترافاتش و صحبتاش پر از تناقض بود. یه روز با پلیس همکاری میکرد، اعتراف میکرد، احساس پشیمونی میکرد، بعد اعترافاتش رو پس میگرفت. توی دادگاه یه لحظه گریه میکرد، میگفت من بیمارم، من باید درمان شم. بعد لحظه بعد میگفت من هیچ پشیمونی ندارم، من شیطان پرست شدم، من خوب کردم، من از قتل‌ها خوشحال بودم. کلی دروغ گفته بود. پلیس رو جاهای الکی برده بود، گفته بود اینجا من جسد قایم کردم، ولی خب جسدی نبود. جسدم که طلا جواهر نیست بگیم یکی مثلا اومده اونجا رو کنده، جسدو پیدا کرده برده واسه خودش. اسم خیلی از قربانی‌هایی هم که ادعا می‌کرد کشتم نمیدونست، نه اسم کوچیکشون رو میدونست، نه هیچ مشخصاتی ازشون میدونست. پس یک نتیجه گیری برای آدم به وجود میاد. کسی که انقدر راحت دروغ میگفته، تو بازجویی دروغ گفته، تو دادگاه دروغ گفته، حتی وقتی که افتاده تو زندان خیلی دروغ گفته، پس خیلی راحت میتونسته در مورد آدمخواریش هم دروغ بگه. یه چیز جالب دیگه هم بگم، از بخندید. خیلی ها اون رو تاینی جو صدا میزدن چون خیلی بزرگ بود. بعضی ها تاینی جو صداش میزنن، یعنی جو کوچولو، جو لاغر. و اما استایل امروزم، گفتم استایل امروز سرد باشه. حقیقتا تیف های آبی و سرد خیلی ترند شدن و من داشتم به خودم فکر میکردم چه رنگی توی این کیس میتونه بوی زنگ زدگی کارخونه های اون منطقه و هوای مه‌آلود بالتیمور رو، کلا اون میدونید فضای سردی که تو کیس وجود داشت تو این شهر رو نشون بده. و اینجوری بودم اوکی، آبی. اون روزایی که خاکستری بود و مردم داشتن توش زندگی میکردن، کمپ های زیر پل، کارخونه ها، کانکس ها. از طرف دیگه هم برای من رنگ آبی باز یک اشاره‌ای بود به قتل های جو که تو تاریکی شب انجام میداد. حس نور مهتابی توی شب، رفلکت چراغ پلیس و حتی آسفالت خیسی که نور چراغ ها روش میافته و یکم روشنش میکنه. تو این کیس یه حس یخزدگی داشتیم، درست مثل اون فضایی که تنت سیتی داشت. تنت سیتی که به گفته جو خیلی از قتل ها دور و برش اتفاق افتاده بود. بین این ست و یک ستی که خاکستری بود گیر کرده بودم و دو دل بودم و میخواستم خاکستری رو بردارم. اما یه چیزی باعث شد که این انتخاب فاینالم باشه. بافتای این لباس یه حالت سوراخ سوراخ داره که برام یه استعاره‌ای از شهر بود. چون ببینید خیلی وقتها من وقتی که یک کیسی رو کاور کردنش رو تموم میکنم میرم براش لباس انتخاب کنم. حالا یه نگاهی تو کمدم میندازم، اگه لباسی رو مثلا قبلا نپوشیده باشم اونو انتخاب میکنم، اگر که یه همچین لباسی به چشمم نیاد، به فضای اون کیس نیاد، میرم و یه لباس میخرم براش. چون من خیلی لباس خریدن دوست دارم بچه‌ها. و وقتی که این لباس رو دیدم، در حالی که 24 ساعت قبل اسکریپت رو بسته بودم، هنوز داستان تو ذهنم بود. احساس کردم این حفره ها چقدر خوبه، چقدر به وایب کیس میاد. شهری که زیباست ولی حفره هایی داخل خودش داره. حفره هایی به اسم اعتیاد، حفره هایی به اسم خشونت، کرایم. و این حفره ها اون شهر رو سوراخ کردن. دقیقاً نمیدونم، مثل این اوتفیت قشنگ زیباست ولی حفره داره داخلش. نمیدونم حالا اصلا تو ویدیو معلومه یا نه، یعنی این جایی که من نشستم. خلاصه سعی کردم با این لباس اون فضا و وایبی که توی وست بالتیمور وجود داشت توی دهه 90 رو بازسازی کنم. امیدوارم پرونده رو دوست داشته باشید، از کاور کردن من لذت برده باشید. واقعیت
امروز من یه ذره دیر رکورد رو شروع کردم به خاطر اینکه سردرد میگرنی داشتم از صبح و وقتی میگم سردرد یه چیزی من میگم شماها چند برابرش رو بشنوید. یعنی همین الان که دارم براتون صحبت میکنم احساس میکنم اینور سرم کاملا سنگینه. بعد صبح قرصی که خوردم که مخصوص سردرد و میگرنم بود خب طول میکشه تا اثر کنه، یعنی هم اونجوری نیست مثلا 5 دقیقه اثر کنه و مجبور شدم که استاپ کنم ریکورد کردن، یعنی اصلا شروعش نکنم. چون ببینید بچه‌ها انقدر سرم درد میکرد که من نمیتونستم حاضر شم برای پرونده، نمیتونستم حتی یه ذره ریمل به چشم بزنم. باورتون میشه تازه الان این شدت زیاد از سردرد رو بعد از قرص دارم. یعنی تصور کنید اگه قرص نمیخوردم نمیدونم واقعا چی میشد سردردم. خیلی هم به خودم فکر کردم که امروز ریکورد نکنم و بندازمش یه روز دیگه، اما انقدر اسکیجول کارام شلوغ، انقدر پکه که اگر یک روز رو بندازم عقب همه چیم هولد میشه. خلاصه لانگ استوری شورت گفتم نه من باید این پرونده رو امروز کاور کنم، تمومش کنم، نمیندازم به عقب. نمیندازم عقب، به تعویق نمیندازم به عقب نداریم که دیگه. بچه واقعا مخم گوزیده و در کل امیدوارم توی کیس امروز اون انرژی که دوست داشتید همیشه داشته باشم رو براتون نشون داده باشم. چون خیلی تلاش کردم موقعی که دارم پرونده رو کاور میکنم اصلا به سردرد فکر نکنم، ولی الان خیلی بیشتر شده. انگار چقدر ذهن جالبه. مغز آدم، یعنی الان که فهمیدم پرونده دیگه تموم شده و میتونم باتون خدافظی کنم دردم بیشتر شده. مرسی از حضورتون. من دیگه برم، خیلی کار دارم برای انجام دادن، اما یادتون باشه تمام کامنتاتون رو میخونم. حتما برام کامنت بذارید. از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یک کیس دیگه میام سراغتون.